دو جنسه هستن قراره بیان اعتراض کنن. نه یه سری با رئیس جمهور فقط خواهم داد. چی؟ با رئیس جمهوری. والا میگن اینجا به خاطر همجنسگراها هستن. میگن دو جنسه اینجا امروز میخوان رجع بره. دو جنسی یعنی چی؟ انسانن مثل ما، فقط اختلال ژنتیکی و جنسیتی دارن. همین قسمتشون این بوده که دچار یه مریضی شدن. میگه مریضی چه مریضی؟ بین دو آمیانش میشه بین دختر و پسر گیر کردن. یعنی این مریضیه؟ به نظر من یه تو مریضیه دیگه. نه مریضی منظورم این نیست که خاصیتشون یه جوریه که با هم دیگه مثلا حد هر صراطی با هم کنار میان دیگه. مرد و زن فرق نداره. چرا ایرانی‌ها خیلی کم اطلاعات دارن؟ دیگه برمیگرده آقا به یه سری فرهنگ‌ها، به یه سری عقاید. تو تمام کشورهای مدرن پیشرفته اومدن اولین قدمشون آموزش بود. یعنی ما تا آموزش ندیم، تا این تابو رو نشکنیم، تا نگیم که بابا لحاظ علمی پدیده ثابت شده است. خب انسان‌ها یا همجنسگرا میشن یا دیگر جنسگرا میشن، یه سری اینجوری میشن یه سری اونجوری میشن. شما چقدر داخل ایران از همجنسگرا و ترانسکشوال میدونید؟ اصلا این جماعت رو میشناسید؟ نداریم. من یه همجنسگرا هستم. نداری؟ بازم نداری؟ دم شما گرم. ما هستیم همه جا. یا نما وجود دارن ولی زیاد نیستن. ما که هستیم، خیلی هم زیادیم. یه مردی هستم با روحیات زنونه، دوست دارم آرایش کنم، دوست ندارم تغییر جنسیت بدم، دوست دارم اینی باشم که هستم. افراد با هویت و گرایش جنسی متفاوت در هر کجای تاریخ و جهان وجود دارند. من از تهران میام، تهران با ته دسته‌دار. بعد نیست قبل از اینکه با هم به زندگی بچه‌های رنگین کمان سرک بکشیم ببینیم که گرایش و هویت جنسی چه تفاوتی داره. سفر جنسی انسان‌ها از پیش از تولد در شکم مادر آغاز میشه. همون موقع که دغدغه همه اینه که بچه دختره یا پسر. دکتر پس از تولد نوزاد نظر قطعی رو میده، اون هم با نگاه کردن به اندام جنسی نوزاد. اما مرد بودن یا زن بودن تنها با دیدن اندام جنسی مشخص نمیشه و اینجاست که گاه تولدی صورت میگیره که نوزاد نه تمام ویژگی‌های جنسی دختر رو داره و نه پسر و یا از ویژگی‌های هر دو جنس برخورداره. به این افراد بیناجنسی و یا اینترسکس و البته به غلط در زبان فارسی دو جنسی میگن. تولد این افراد به ندرت اتفاق میفته، مثل نسبت تولد افراد با موی قرمز. جنس بیولوژیک آدم‌ها اما تعیین کننده جنسیت نیست. به طور واضح‌تر اینکه شما خودتون رو مرد یا زن می‌بینید مفهومیه که در مغز شکل می‌گیره. اگر مغز شما جنسیت رو تعیین کنه که منطبق با جنس بیولوژیک شما نیست، شما یک فرد فراجنسی یا ترنس خوانده میشید. من میگم کسی هم که تو بدن اشتباهی به دنیا اومدم. از هویت جنسی و مغز که بگذریم به احساسات و قلب میرسیم. البته قلب استعاری، جایی که عاطفه و کشش به فرد دیگه شکل میگیره. در حال حاضر نرم جوامع بر اساس دیگر جنسگرایی است. یعنی افراد به جنس مخالف با جنس منتسب به خود کشش جنسی و عاطفی دارن. در زبان انگلیسی دیگر جنسگرا همان هتروسکسوال است. خیلی به من میگن تو ترنسی گی نیستی. به من میگن تو اگر که فیزیکت راضی چرا موهات بلنده، چرا ناخن بلند، چرا میرقصی؟
برخی از افراد با گرایش جنسی متفاوت به همجنس خود تمایل و علاقه دارند. به این افراد همجنسگرا و در زبان انگلیسی هوموسکسوال گفته میشه. همجنسگرایان زن در انگلیسی و بیشتر زبانهای دنیا لزبیان و همجنسگرایان مرد گی نامیده میشن. من خودم نشستم دارم میگم من یه همجنسگرام، ولی شما هم یکم مطالعه بکنید متوجه میشین که همجنسگرا هم دو دسته دارن. یه دسته معمولی، مثلا اگه یه پسر کامل اصلا شما متوجه نمیشین همجنسگراست و اینا، حتی از رو صحبت کردنش. یه دسته مثل من حالت دارن و یه سری حالاتی دارن که خاصه، نمیخوام بگم دخترونه است، چون این حالات تعریف شده دخترونه است و من بازم معتقد نیستم این حالات دخترونه است. من میگم کش مو برای موه، برای موی بلند. حالا دیگه نمیتونیم بگیم اون دخترونه است یا پسرونه. یا لاک برای ناخونه. حالا این تعریف شده که واسه خانوما لاک میزنن و اینا، ولی یه آقایی هم ممکن دوست داشته باشه لاک بزنه. گاهی افرادی هستند که به هر دو جنس تمایل دارند. دو جنسگرایان که در انگلیسی بایسکشوال خوانده میشن میتوانند از نظر جنسی و عاطفی به هر دو جنس بیولوژیک تمایل و کشش جنسی و عاطفی نشون بدن. هم گرایش عاطفی به مردها میتونم داشته باشم، هم به زنها میتونم داشته باشم. منتها گرایش جنسی خب به مردها بیشتر. چه تفاوتی داره؟ مقوله راحتی نیستش بایسکشوال بودن، چون آدما فکر میکنن که طمعکار هستی. حتی تو مقوله مسائل جنسی هم فکر میکنن که آدمای بایسکشوال طمع دارن، از هیچ کس نمیتونی بگذری، در صورتی که اصلا اینجوری نیستش. یه گرایش عاطفیه. حالا چون بایسکشوال هستی که همه مرد و همه زنها رو که دیگه دوست نداری یا دلت نمیخواد باشون باشی. آره اینجوریه. در این میون افرادی هم هستن که همه جنسگران. این افراد روابط عاطفی و عشقی خود رو محدود به جنس بیولوژیک دیگری نمی‌کنن و فارغ از جنسیت افراد میتونن به اونها کشش عاطفی و جنسی داشته باشند. و البته به طور کاملا برعکس افرادی هم وجود دارن که بی‌جنسگرا هستن. بی‌جنسگرا که در انگلیسی ایسکشوال خوانده میشن نسبت به برقراری رابطه جنسی با جنس‌های مختلف بیمیل هستند. البته این به این معنی نیست که اونها توانایی برقراری رابطه عاطفی و احساسی با فرد دیگه‌ای رو ندارند. انسان‌ها از نظر جنس، جنسیت، گرایش و بیان جنسی سیاه و سفید نیستند. انسان‌ها طیفی از رنگ‌ها هستند. خوش اومدید به دنیای افراد با گرایشات جنسی متفاوت. همونی که شروع کنیم. من از حدوداً سن 7-8 سالگی اینا بود که متوجه یه سری تفاوت‌ها و یه سری حالاتایی شدم که متفاوت بود با مثلا دوستای مدرسه و مثلا میگی متفاوت بود. چجوری بود؟ احساس میکردم من خیلی احساساتی ترم و توجه من نسبت به یه چیزای دیگه ای معطوف میشه و اونا مشترکاً به چیز دیگه ای معطوف میشه. خب من میتونم بگم که از سن 12 یا 13 سالگی متوجه این حس شدم. البته خب نه به معنی واقعی، اما واضح و روشن بود این تفاوت با بقیه همسن و سالان. من نسبت به همه دوستایی که داشتم بیش از اندازه احساس پروتکشن داشتم. دوست داشتم ازشون محافظت کنم. اگه با پسری بودن یا آشنایی برش پیش میمد اذیت میشدن خیلی آزارم میداد. وقتی یه دختر خوشگل میدیدم واقعا حس خوبی بهم دست میداد. وقتی در کنارش بودم حس خوب داشتم، در صورتی که من دوست پسرم داشتم. من هیچ وقت اون حسا رو باهاش تجربه نکردم. رویاهایی که داشتم، تصوراتی که داشتم برای آینده و اینجور چیزا همش مثلا با پسر بود. اولش فکر می‌کردم که همیشه تنهام و فقط من یه فرقی دارم با بقیه. فقط منم که این حس رو دارم که رفت دیگه توی دوران مدرسه. فکر میکنم خب یه درگیریه که همه توی مثلا سن 15-16 سالگی دارن با خودشون. مثلا میدیدم یه چیزایی بین همکلاسیام تو مدرسه. من توجهم فقط به معلم‌ها بود، درس نمیتونست بره.
ولی بعدش کم کم دیدم که نه، اونا دارن میرن یه سمت دیگه و سمت مثلا علایقشون جذب دخترها میشن و نمیدونم حرفاشون داره میره سمت این مبحث. کماکان من توی همون مرحله موندم. سنم که کمتر بود کلا چون با این گرایش آدم مشکل داره به خاطر تمام اون تربیتی که داری توی اون کشور، سعی میکردم متوجه این چیز توی مردها هم باشم. با اینکه خیلی تلاشی نمی‌کردم ولی همیشه مثلا دخترای چند سال بزرگتر از خودم میومدن سمتم، یعنی ولی خب من خیلی چیز نبودم، پیگیر نبودم. برادر دوقلوم چرا پیگیر بود و دخترباز توپ و دوستان برگشت بهم گفت سپر الان خیلی موقعیت خوبیه، بیا امتحان کن، بیا دوست دختر داشته باش، شاید عوض شی. امتحان کردم، خودم رو گول زدم با این دختر، این دوست دخترمه، این فلانه، اما دیدم که نه، اصلا نمیشه، جذب نمی‌کنیم همدیگه رو. حرف عادی می‌زدیم و می‌رفتیم بیرون کافی شاپ و نمیدونم بستنی می‌خوردیم و اینا. بعد 3 هفته شروع شد یکم مکالمات به انرژی سکس و من نمیتونستم اینو تحمل کنم. واسه من خیلی توماش بود، انگاری که یه بار 100 کیلویی اومده رو دوشم و دیگه اونجا نمیتونستم من فیلم بازی کنم. متاسفانه این جزء آدمایی بودم که تمام تلاشمو کردم استریت باشم ولی نتونستم. دیگر جنسگرا باشی. دقیقاً دیگر جنسگرا باشم. برای 1 سال 2 سال آسونه، برای چند ماه آسونه، به قول خودتو گول زدن با این که نمیدونم من اینجوری نیستم شاید عادی میشه فلان آسونه، ولی بعد یه مدتی آخرش تنهایی برات میمونه بین خودت و طرز فکرت و حست و احساست که اینو هیچکی نمیتونه کمکت کنه. بهترین دکتر بهترین روش و تنها راه حلش اینه که فرار کنی از جامعه‌ای که تو رو همه جوره دارن انگشت نما میکنن و همه جوره قبولت ندارن. اینکه چطور متوجه شدم که همجنسگرا هستم روند کمی پیچیده‌ای داشت. البته فکر می‌کنم که برای هر کسی یه جور ظهور میکنه. توی سن حدوداً 16 سالگی اینها بودش که من از طریق اینترنت، اون زمان یادم دوران یاهو مسنجر و اینجور چیزا بودش، توی یاهو مسنجر خب یهو وارد یه گروهی شدم که دیدم این صحبتایی که اینا میکنن، این حالاتی که اینا دارن چقدر نزدیک به منه. یک کار اشتباهی که کردم خودم رو خیلی بروز دادم و علنا توی محیط مدرسه اعلام کردم که من یه همجنسگرام. تو مدرسه بهم گفتن شهاب دختر، خب بعد این منو خیلی آزار می‌داد. بعد با مامانم هم دوست نداشتن که اینجوری منو صدا بکنن. به مسخره میگفتن که مثلا گی هستی، تو فلانی. معلم‌ها اجازه نمیدادن من زنگ تفریح برم بیرون، یعنی تو سالن مبصر سالن بودم، هیچ وقت من زنگ تفریح نرفتم. یا تو دفتر برگه تصحیح می‌کردم امتحانا رو، با معلم‌ها چایی می‌خوردم یا اینکه اجازه نداشتن بیرون برم. یک بار شده بود توی خیابون بودم، چند نفر هم سن سالای خودم اومدن با من سلام علیکم و اینا، بعد من خب شوک شدم، تعجب شدم، گفتم ببخشید به جاتون نمیارم، شما کی هستین فلان اینا. گفتن تو معروفی، میشناسنت همه. من همینطوری یعنی چی معروفم؟ چی معروفه؟ کی میشناسه؟ گاره دیگه تو چیزی دیگه توی دیگه. من رفتم همین کلمه رو توی اینترنت سرچ کردم، یعنی شاید فکر میکنم 3 راهنمای اول دبیرستان بودم که به طور کامل فهمیدم آره گی چیه، LGBT چیه. زنگ تفریح رو که میزنن بچه‌ها گله‌ای میان بیرون، گله‌ای میرن تو، خب و همیشه استرس داشتم. بعضی موقع هم که اجازه میگرفتم که برم زنگ تفریح بیرون و اینکه می‌خواستم بیام یکی 2 بار که با بچه‌ها هم زمان اومدن، به اصطلاح خودم بچه‌ها من انگشت کردن و من استرس میگرفتم که با بچه‌ها نرم، یا دست می‌زدن با سر من، خیلی اذیت می‌شدم. به قدری از طرف مدرسه، از طرف جامعه، اینجور چیزا به قدری به من پسر 17 ساله فشار اومد که من توی سن 17 سالگی مدرسه که تموم شد، 3 دبیرستان بودم، اومدم ترکیه، اومدم که اینجا پناهنده بشم. مدرسه منو کچل کرد توی دبیرستان، در صورتی که هیچ کدوم بچه‌ها کچل نکرده بودن، چون منو می‌خواستن به قول خودشون آدم بکنن و من تنبیه می‌کردن، کچلم کردن و من خجالت می‌کشیدم کچلم توی دبیرستان و سویشرت می‌پوشیدم، کلاه سویشرت می‌ذاشتم رو سرم. مدیر مدرسه کلاه منو، این شد که من ترک تحصیل کردم. خب فقط پرد نشم با این سلوات.
مامانت که متوجه شد که شما همجنسگرایی؟ فکر کنم پروپوش 6 سال پیش بود که خودم به اونم گفتم. خانوادت کنار اومدن با مسئله نه نمیدونم همجنسگرایی؟ اصلا نمیدونم و منم هیچ وقت دلیل ندونستم که پیروزه بدم، چون من سبکی بودم که از خانوادم به خاطر تفاوت سنی زیاد بین من، برادر بزرگترم، خواهرم که حالا خواهد به من نزدیک‌تر بوده، 9 سال تفاوت سنیمون بوده و پدر و مادرم که تفاوت سنی خودشون زیاد بوده نمیشده، یعنی هر کدومشون توی نسلی بزرگ شده بودن، هر کدومشون با یه طرز فکری بزرگ شده بودن. متاسفانه به شکل خیلی خوبی متوجه نشدن، یعنی ما رو با هم دیدن در حالی که هم دیگر میبوسیدیم. خونه بودیم؟ آره. مادر عزیزم زندگی رو به من زهر کرد، یعنی هر جایی میخواستم برم، هر کاری میخواستم بکنم. پدرم اومد، رفتیم بام تهران، یهو گلوی منو گرفت، حالتی که میخواد خفم کنه و بهم گفت چرا بهم بگو چرا. من همینجوری گریه میکردم، به حال خودم گریه میکردم، به حال اتفاقی که افتاده. فکر کن یهو یه ارتباط فامیلی خانوادگی نایس بعد 21 سال در یه لحظه نابود شد. کلا انگار یه فرزندی داشتن و تو اون لحظه دیگه ندارن، چون کلا شکست تمام اون چیزی که من با تحصیلم، با کارم، با هر چیزی از خودم نشون داده بودم براشون شکست، چون اصلا نمیتونستن منو به یه همچی چشی ببینن. اصلا تو دایره لغاتشون کلمه همجنسگرا وجود نداره. خب من شاید برخلاف خیلی یا خانواده من خیلی مسالمت آمیز با این موضوع کنار اومدن. خب اما نه به این راحتی که میشنوید. جلسات مشاوره، صحبت‌های خیلی زیاد، یه وقتایی گریه کردن مامانم. به مادرم خودم گفتم که من همجنسگرا هستم. یه ذره اولش شوک شد و یادم گریه کرد، ولی بعدش بهتر شد. ازم خواستش که اگه بتونیم با هم بریم دکتر روانشناس، که من این کار کردم به خاطر مادرم، با این صورت که من اصلا اعتقاد به دکتر روانشناس ندارم. گفتش که من بهت یه سری تمرینا رو اینا رو میدم، اونا رو انجام بده، شاید یه سری حس و حالاتی توی شما به وجود اومد. تمریناتشون چی بود؟ خیلی چیز مثلا میگفت ببخشید اینو میگم رک صحبت میکنم، خود ارضایی کن و خودتو با یک جنس مخالف تصور کن، یا تو خیابون داری راه میری نگاه کن به اندام زنا، به اندام زیبای زنا. من حالم خیلی بد بود، یعنی مدام خودم تو اتاق حبس میکردم، گریه میکردم. خانواده‌ام فقط قصد کمک داشتن، تو این هیچ تردیدی ندارم. ولی خب دکترای عزیز ایران مثلا هر کسی از این قضیه استفاده خودشو میکرد. یکی میگفتش که بیاین نمیدونم یک درمانی هست شوک میدیم به مغز مثلا نسبت به جنس مخالف، مثلا نمیدونم تحریک بشه نسبت به جنس موافق. این شوک رو انجام داد؟ بیمارستان خصوصی آتیه. یعنی خانوادت بردنت اونجا؟ بله، به من شوک دادن و اونها اینجوری اینا رو اخفال کرده بودن و گول زده بودن که حالا این بچه چون افسرده شده با شوک خاطرات بدش از بین میره و این توضیح رو به اینا ندادن و اونا اونقدر شرایط روحی نابسامانی داشتن که این توضیح رو نخواستن که این دستگاه چطور میتونه تمیز قائل بشه بین خاطرات خوب و بد. گفتی که اصلا یک سری از چیزا از ذهنت رفته بود که پاک شده بود. تا چند وقت این تأثیر رود بود؟ آیا هنوزم این تأثیر رود هست؟ بله هست. یعنی مثلا هنوزم یه موقع‌هایی مثلا یه چیزی رو که 2 دقیقه پیش بهم گفتن مثلا یه موقع احساس میکنم 6 ماه پیش شنیدم. تو خودت میدونی دنیام پیش تو معنی میگیره، حرف رفتنو نزن که تو بری دنیا میمیره.
تو کنار خواستگار زیاد داشتم اینجا، چون نگاه نمی‌کنن از رفتارت خوششون میاد یا اینکه با تو کامل میشن یا اینکه مثلا با چیزای مشترکی دارن که بیان خواستگاری باید ازدواج کنن. اینجا فقط به ظاهرت نگاه میکنن. اصلا نمیتونستم بپذیرم که با یک مردی زندگی کنم، تا اینکه انقدر فشار بهم آوردن تو خانواده که گفتم شاید اگه ازدواج کنم تغییر کنه، چون آگاهی خاصی که نداشتم ولی میدونستم یه حسی وجود داره. من بزرگترین مشکلم با خانواده‌ام مخصوصا مادرم سر همین موضوع بود، به خاطر اینکه ایشون انقدر دلیل بر ازدواج می آوردن و آدمای خوب و تحصیل کرده مثال میزدن که میتونی از این آدما انتخاب بکنی برای ازدواج و من هیچ دلیلی دیگه نداشتم بهشون بگم که نمیخوام ازدواج کنم. مخصوصا مثلا سالهای آخر میگفتم دوست دارم که از ایران برم به هر دلیلی، برم تحصیل کنم، برم کار کنم، هر چیزی، ولی مثلا پسری رو پیدا می‌کردن تو اطرافیانشون که طرف خارج از کشور زندگی میکنه، تحصیل میکنه، کار میکنه، همه چیزش هم اوکیه و میگفتن خب این مورد رو چرا رد میکنی؟ دقیقاً سر همچین قضیه من یه بار سرمو تراشیدم بعد دعوا. خودت سرت تراشیدی به نشانه اعتراض؟ به نشانه اینکه نمیخوام کسی به عنوان یه خواستگار بیاد تو خونه ما و من نمیخوام ازدواج کنم. چطوری باید اینو توضیح بدم؟ کار کرد؟ 100%. ازدواج کردم ولی خب ازدواجم مثلا موفقیت آمیز نبود، یعنی هر لحظهش برام عذاب بود و درد. خب خوشحالم که الان تونستم جدا بشم، ولی خب با هزار مشقت و بدبختی که بیا ثابت کن که من با این آقا چیز مشترکی ندارم و میخوام جدا بشم. چون اینجا من حتی مشاورم که رفتم بهم میگفتن اصلا لزومی نداره گرایشتو بگی، چون اگه بگی اینجا متهم میشی. یه پارادوکس خیلی بزرگی توی جمهوری اسلامی که اینقدر میگه وجود خارجی ندارن اینا، بعد یه دفعه بهت معافی میدن. معافی میدن با همون ساب تایتل هوموسکسوال. رفتیم دنبال کارهای معافیت رو رفتیم جلو. یک بارش یادمه اون آخرای کار بود که توی سازمان نظام وظیفه بودم توی تهران و اون خیلی شلوغ بود اونجا و کارا رو درست نمی‌کردن و خیلی همه معطل شده بودن. منم یه لحظه رفتم که بپرسم چی شده، منو چرا نخوندید و فلان و اینا. یهو اون حالا من نمیدونم درجه اون شخص چی بود، حالا سرهنگ سروان، من اصلا نمیدونم چی به چیه چون سربازی هم نرفتم. یهو برگشت به من گفت تو یکی چی میگی؟ این چه سر و وضعیه داری؟ این چیه به گوشت آویزونه؟ این چه رخت و لباسیه؟ خاک بر سرت. برو بشین. ما رفتیم نشستیم. یه دقیقه گذشت، یهو جلوی اون همه آدمی که اونجا هستن برگشت به من گفت ایشالله زودتر تو یکی معاف بشی، مایه ننگ جامعه اید، انگل اجتماعی، معاف بشی، گم شید برید از ایران. بچه بودم موام کوتاه بود، همسرمون اومد منو صدا بزنه، گفت این بعد به تو میگم اصغر، اسمت صدا نمیزنم، میگم اصغر چون تو خیلی شبیه پسر رو رفتار میکنی. حالا من نمیدونم رفتاره پسرانه یعنی چی، مگه به جز این که هممون انسانیم چیز دیگه وجود داره؟